برو بخواب. من گشنمه. به بابات بگو املت درست کنه. وایس مهوش، به جای اینکه خجالت بکشی از دست من عصبانی. مگه من چی کار کردم؟ بس کن مهوش، خودت میدونی چی کار کردی. خودت هم همین کارو میکردی. مگه با انوشه نمیرقصیدی هان؟ انوشه مثل خواهر خودم. یعنی اون دوست پسرم بود؟ بس کن مهوش، ساکت باش. خودم میدونم از رو معرفت همچین کاری کردی، ولی کار اشتباهی بود دیگه. میخوای عصبانی نشه؟ این یه چیز خیلی طبیعیه. اگه یکی دستشو بذاره رو کمر زنم نباید از غصه دق کنم؟ چون این دست، این موها، این کمر همش مال منه. من میدونم غیرتیم، خیلی هم غیرتیم، ولی عشق بدون غیرت مگه عشق میشه؟ چی که هست؟ تو نباید از اونجا برمیگشتی. اون موقع به نظرم این درست اومد مهوش. حس کردم تو رو برداشتم آوردم روی شیشه خورده ها. منو ببخش مهوش، من کار درستی با انوشه نکردم، ولی حقیقت اینه که با منم درست تا نشد. رفتم اونجا که خوش بگذرونم ولی با ترس برگشتم. منم که ترسیدم دانیال. ناراحتیم از اینه که از تو ترسیدم. این منصفانه نیست. به جای اینکه از اشتباه خودت خجالت بکشی داری میگی که از من ترسیدی؟ دانیال لطفاً تنهام بذار بفهمم اصلا چه خبر شده. حس میکنم انگار یه خواب ترسناک دیدم. منم یه خواب ترسناک دیدم. منم ترسیدم مهوش. اولین باری که حس کردم تو خیلی قوی نیستی. از رو معرفت حرمت یک زن و یادت میره. یه بار بشین درست فکر کن. کی تو عشق به این فکر میکنه که مردم چی میگن؟ تو فقط باید حواست به این باشه که من چی فکر میکنم. من دارم میرم بازار، یه چیزی میخرم بخوریم. به خاطر عصبانی شدنم هم شرمندم. ازدواج عاشقانه داشتیم، بس برای یه چی خیلی شاد نیستی؟ پیش میاد. منم اوایلش اینطوری حس میکردم که چون اونو دارم پس همه چیو دارم، ولی یه سال بعد فهمیدم که همه چیمو به باد دادم. مردم میگن عقل آدم رو توی آسمونا بستن، من قبول ندارم. مردم خودشون حماقت میکنن و تقصیر رو میندازن گردنه اون بالایی. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.